خب بعضی دردها هست که آدم نمیدونه چطور بگه. امروز 10 شهریور 1400 روزنامه ایران، روزنامه دولتی ایران چنین تیتری زد: پایان 20 سال اشغال افغانستان. نمیدونم روزنامه ایران شورای تیتر داره یا یک نفر تیتر اول این روزنامه رو انتخاب میکنه، از سازوکارشون زیاد خبر ندارم، ولی از همون شخص یا شورا یا هر چیشون میپرسم آیا واقعا از کجا به این تحلیل رسیدید که اشغال افغانستان تموم شده؟ از کجا به این تحلیل رسیدید؟ ببینید مثلا این روزنامه جمهوری اسلامی، پایان اشغال مستقیم افغانستان توسط آمریکا و ادامه اشغال و آغاز اشغال نیابتی توسط تروریست‌های طالبان. این درسته. یا مثلا روزنامه اطلاعات، پایان 20 سال اشغالگری آمریکا در افغانستان. اینم درسته. اما از کجا به این تحلیل رسیدید که پایان 20 سال اشغال افغانستان؟ کی به شما گفت این خودشیرینی رو برای طالبان، برای توفالبان مرتکب بشید؟ یعنی من گفتم خب صرفا به این تیتر اکتفا نکنم و برم مطلب رو بخونم، قضاوت نکنم، ولی کل مطلبش رو خوندم و دقیقا همش مجیزگویی و یعنی انگار که این خانومی که حالا نویسنده این مطلب بوده، نمیدونم، حتی گفتنش هم خنده داره، طرفدار طالبانه یا پایان 20 سال اشغال افغانستان. این طالبان که توی افغانستانه نیروی خود کشور افغانستانه، طالبانی که در دخمه های وهابی، اصلا اسم مدارس علمی رو نمیشه رو اونها گذاشت، اسم مدرسه هم، خب اسم مدرسه هم یه حرمت و احترامی داره، دخمه است اونجا. طالبانی که از دخمه های وهابی در پاکستان برآمده و فرماندهان ارشدشون به زبان اردو حرف میزنن، نه زبان پشتون. نکته اینجاست، حتی به زبان پشتون هم حرف نمیزنن، به زبان اردو با هم حرف میزنن. به این جوانهایی که حالا تحت عنوان طالبان جذب طالبان شدن، اگه فارسی میفهمید، اگه زبان دری رو متوجه میشید، از شما میپرسم، هیچ وقت براتون جای سوال نبوده چرا فرماندهانتون به زبان پشتون که یکی از زبانهای افغانستانه و یکی از زبانهای کهن ایرانی هست، چرا به زبان پشتون صحبت نمی کنن با هم بین خودشون؟ چرا به زبان دری یا فارسی بین خودشون صحبت نمی کنن؟ چرا به زبان اردو با هم صحبت می کنن که شما هم حتی نفهمید اونا دارن چی میگن؟ اینا پاکستانی هن، اینا افغانستانی نیستن. افغانستان الان تحت اشغاله، اشغال توفاله هایی که از مدارس، باز میگم مدرسه، از دخمه های وهابی پاکستان صادرات شدن به افغانستان برای اینکه اون وهابی ها توی پاکستان و حکومت سکولار پاکستان، حالا اسمش جمهوری اسلامی پاکستانه، حکومتش سکولاره، این وهابی ها توی حکومت سکولار پاکستان نمیتونن به اون رویاهاشون برسن، میان افراد ارشد خودشون رو و فرماندهان خودشون رو تجهیز و مسلح میکنن و آدم میفرستن به افغانستان، جاپا اونجا وا میکنن، قوم پشتون رو هم فریب میدن که هواخواه قوم پشتون هستن.
و بسیاری از جوانان پشتون که خب اغلب پشتون ها اهل سنت هستن، فریب این وهابی ها رو میخورن و جذب اونها میشن و نمیفهمن قضیه از کجا آب میخوره. افغانستان الان تحت اشغاله. مثل این میمونه عزیزان روزنامه ایران که پایان 20 سال اشغال افغانستان، یعنی شما طالبان رو، توفالبان رو در حقیقت، نه توفالن دیگه، مثل توفاله از پاکستان پرتشون کردن به افغانستان. یعنی من دارم فحش نمیدم بهشون، یعنی واقعا چیزیه که هستن. اینا اگه برگردن برن پاکستان و تو همون دخمه های وهابیت بشینن درسای وهابیگری بخونن، خب در اون صورت میشه گفت با اونها که اونها طالبان هستن، توجه میکنی. اما وقتی مثل توفاله اونها رو خود همون سرانشون پرت کردن داخل افغانستان، چون دیدن اینا درس خون نیستن، از اینا چیزی در نمیاد، توجه میکنی، اینا رو تجهیز و مسلح کردن، اسلحه دستشون دادن، پرتشون کردن داخل افغانستان که یه جاپایی برای وهابیت اونجا وا کنه و بسیار پول دادن و تجهیزشون کردن. و اینکه والیان شهرهای مختلف زود به زود شهرها و ولایتها رو، ولسوالیها رو تقدیم میکردن و فرار میکردن، میرفتن با چی فرار میکردن؟ رشوه میگرفتن و فرار میکردن. پول این رشوه از کجا میومد؟ از پاکستان. چطور پنجشیر تا حالا سقوط نکرده و مقاومت کرده؟ چون توی پنجشیر این رشوه ها کارگر نیفتاد و به همین دلیلی که پنجشیر سر جای خودش مونده. رشوه های پاکستانی، رشوه های وهابی. طالبان با این رشوه ها پیروز شد، نه با چهار تا کلاشینکوف مسخره. ولی این تیتر پایان 20 سال اشغال افغانستان مثل این میمونه که مثلا از عربستان بیان ایران رو بگیرن، پس شما این رو یه اشغال حساب نمی کنید دیگه، طبق همین قاعده ای که تیتر اول کردید. آمریکا خارج شده ولی طالبان تو افغانستان اغلب شهرها رو در ظاهر تحت کنترل داره. اگه حضور طالبان رو اشغال فرض نمی کنید، شبیه همینه که عربستان، کشور منطقه‌ایه دیگه، وهابی‌های خودش رو صادر کنه ایران، ایران رو بگیرن و شما میگید که خب ایران تحت اشغال نیست. این همون اتفاقیه که دقیقا برای افغانستان افتاده، برای دیار آفغان افتاده که حالا به غلط بهش میگن افغانستان. از پاکستان نفر فرستادن، آدم فرستادن، فرمانده فرستادن، پول پخش کردن تو افغانستان که یک توفاله هایی به اسم توفالبان که مثل توفاله از پاکستان پرتشون کردن افغانستان برای اینکه جاپایی برای وهابیت درست کنه، اینها بیان روی کار. این اشغال نیست؟ اینکه صرفا آمریکا که یه نیروی بوده از هزاران کیلومتر آنسوتر از افغانستان خارج شده، این یعنی پایان اشغال؟ نه، پایان اشغالگری آمریکاست، درسته، ولی پایان اشغال افغانستان بعد از 20 سال نیست. همچنان افغانستان اشغاله، همچنان افغانستان اشغاله. از کجا به این تفکر رسیدید که میاد چنین چیزی رو تیتر اول روزنامه‌تون می‌کنید؟ علاوه بر بقیه روزنامه‌ها که اومدن هوشمندانه و درست تیتر زدن، مثلا روزنامه‌هایی مثل نیویورک تایمز میزنن نیروهای آمریکایی کابل رو ترک کردن، تخلیه به پایان رسید، نمیگه پایان اشغال افغانستان، حالا میگه این آمریکاییه. ایندیپندنت بریتانیا، پایان تلخ جنگ، اصلا صحبت از پایان اشغال افغانستان نمی‌کنه. لوفیگارو مال فرانسه است، کابل به طالبان سپرده شد. بابا روزنامه فرانسویه، کابل به طالبان سپرده شد، ادامه اشغال توسط طالبان، همون توفالبان. گلاب اند میل مال کاناداست، آمریکا به جنگ افغانستان پایان داد. آمریکا به جنگ افغانستان پایان داد، یعنی آمریکا خودش از جنگ کشید کنار، با صحبت از پایان اشغال افغانستان نمی کنه. گالف نیوز مال خود اماراته،
امارات، تقریبا جزء همفکران همین توفالبان هن اینا. آیا جنگ پایان ناپذیر آمریکا ارزشش را داشت؟ با صحبت از پایان اشغال افغانستان نمی کنه. ال پایس، روزنامه اسپانیایی: آمریکا پس از 20 سال مداخله از افغانستان رفت. نمیگه اشغال افغانستان به پایان رسید. این چه مجیزگوییه که روزنامه دولتی ایران یک هفته بعد از روی کار اومدن دولت آقای رئیسی برای طالبان میکنه؟ اینا کیان که میان چنین تیتری میزنن؟ ببینید، ما توی این مملکت روسوفیل داشتیم. روسوفیل کسانی که علاقمند به روسیه بودن، هر غلطی روسیه میکرد مجیزشو میگفتن. ما توی این مملکت انگلوفیل داشتیم، کسانی که انگلستان براشون محبوبیت داشت و بهش علاقه داشتن و مجیزگویی انگلستان رو میکردن. حالا فراماسون بودن چی بودن، جای خودش. توی این مملکت ما امریکوفیل داشتیم، کسانی که مجیزگویی آمریکا رو میکردن، آمریکا چپ میرفت راست، هنوزم هستن، هنوزم هستن، ولی الان تو قدرت نیستن فعلا. با به کار روی کار اومدن دولت آقای رئیسی حداقل میشه گفت که اینها دیگه ظاهرا در قدرت نیستن. ما اینها رو از سر گذروندیم، روسوفیل، انگلوفیل، امریکوفیل، ولی ما دیگه حوصله توفالوفیل نداریم. ما کسانی که مجیزگویی طالبان رو بخوام بکنن، اونا که طالبان نیستن، توفالبانن. کسانی که مجیزگویی توفالبان رو میکنند توفالوفیل هستن، دوستداران توفاله ها، که اینا توفالن واقعا. کودن هایی بودن که از دخمه های وهابی پاکستان چون درس نمیتونستن بخونن، گفتن از اینا چه استفاده ابزاری میتونیم بکنیم. حالا بله، یه زمینه هم به وجود اومده بود، اون موقع شوروی سابق به افغانستان وارد شده بود و حالا به بهانه جهاد و مسائل دیگه یکم یکم جاپای خودشون رو سفت کردن در طول سالهای متمادی و سیستماتیک با برنامه ریزی. به هر حال اینا توفالبان هم. ما حوصله توفالوفیل نداریم توی این مملکت ها. بار آخر باشه اینجور تیترهای مشاهده میشه. وگرنه خود من یک تنه با ساخته اینجور برنامه های رسواشون میکنه و در پیشگاه تاریخ و در پیشگاه ملت ایران و در پیشگاه ملت افغان یا همون افغانستان اینها محکوم خواهند بود.